نفری که مبلغ داشت و یک 50 یا 100 کتابی قرآن خرید و در خواننده هاش تقسیم کرد. تا وقت این قرآن هست در دست این مردم، ثوابش میگه به روحی همون خریداری که در خانه قبر است میرسد، یا کسانی که از زمین آب میبرارند. سوال دیگری که اومد از گفته است آیا ختم قرآن به میت میرسد یا نه؟ بابای حاجی میرزا گوید که آیا تبریک گفتن در روز جمعه درست است یا نه؟ خب آیا خون طهارت را میشکند؟ سوال دیگری آمده است که اذان فرض است یا سنت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حمد به حد، ثنای به اعداد، بر خدای که نور ایمان داد. غافر است و رحیم و رحمان است، پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلوات خدای هر ساعت، بر رسول که هست زو طاعت. نام پاکش محمد عربی است، صلی الله علیه و سلم. راهنماینده بزرگ و سبی است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باز هم برادران و خواهران بسیار گرامی، شما را به این روزهای بسیار سعید و بسیار روزهای نیک تبریک و تهنیت میگویم و از خداوندی که بسیار توانا و از خداوندی که بسیار بزرگ است خواهان او هستم که خداوند ما و شما را در این حیاتی که مقدر کرده است همیشه با توفیق و همیشه با یاد خودش نگه دارد و از الله مهربان خواهان او هستیم که خدای مهربان مشکلات هامون، سختی هامون از بالای سرمان دور گرداند و از خدای مهربان خواهان او هستیم که خداوند تمام گذشتگان ما و شما را رحمت و مغفرت کند و از الله مهربان خواهان او هستیم که برای آن روزداران که چه بشارت های زیادی داریم خداوند اهل روزداران را از این بشارت ها برخوردار گرداند و خدای مهربان دعا میکنیم که خداوند در این ملک ما و شما، در این وطن بسیار عزیز ما و شما هم فیض و برکات نازل فرمایه و آفت و بلاها را خدا دور گرداند و از خدای مهربان دعا میکنیم که خداوند همه دادرها و خواهرها و مادرای مهاجری که داریم خداوند در پرده رحمت و عصمتش همگانشون را نگهبان باشد. خداوند مشکلات ها را از بالای سرتان دور کنه، با کاراتون در خداوند برار و برکت دیه. برادران و خواهران عزیز، الله مهربان میفرمود اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. خدای مهربان میگفت اگر هر یک مسئله و مسائلی که شما در او در ماندین، شما مقصد جواب او را ندانستین، شما از دانشمندهای خود، شما از علمای خود، شما از پیشواهای خود اون سؤالها را بپرسین تا که شما برای خود جواب بگیرین. انشاءالله برادران عزیز، من خدا خواهد چند سوالی که در پیش دارم برای شما سوال هاتون جواب میگردانم تا از خدای مهربان خواهان او هستم که خداوند بعد گوش کردن این برنامه ها و بعد گوش کردن این سخن ها خداوند باز هم توفیق های ما را، محبت های ما را به سوی دینش زیاد بگرداند. اینجا سوال آمده است که بابای حاجی میرزا گوید که آیا تبریک گفتن در روز جمعه درست است یا نه؟ زیرا بسیاری ها این را بدعت میگویند. برادران عزیز و گرامی،
سوال فکر میکنم فهمیدین که بر روز جمعه یکدیگر را تبریک گفتن، یعنی خو در مسجد ملاقات میکنین، خو در راه یکدیگر را میبینین، خو با طریق تلفن، خو با طریق مقصد SMS، خو با هر یک وسیله هایی که نباشد وقتی یکدیگر را میگین که جمعه مبارک باشد، یعنی روز جمعه را که رسیدین. این عادت در این روزا مردم ما خیلی زیاد هست که میبینی که هر کس با سبشنی می نویسد که روز سعید مبارک باشد، دعا کنید که خدا این روز از ما قبول گرداند گفته. با طریق همین سبشنی ها هم امروز این پیام ها می آید. آیا همین درست است یا نادرست است؟ زیرا بسیاری ها میگن بدعت است. برادران عزیز و گرامی، هر یک کاری را که اگر به شرطی که جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم من کرده باشد، ما را از اجرای او، از گفتار او، این زمان اگر وقت ما بازم آنی که ما یک حدیث صریح، یک حدیث صحیح داریم که جمعه را تبریک گفتنش بدعت است، اگر باشد این حدیث، این حالت اگر ما دیگر حقی کسی را تبریک گفتن نداریم. ولی وقتی که ما یگان حدیث صحیح یا یگان حدیث صریح نداریم که پیامبر من کرده باشد ما را، یا حداقل از آثار صحابه پیامبر که من کرده باشند که شما یکدیگر را با روز جمعه تبریک نکنین، این وقت برادر عزیز سخن اینها بالای چشم ما بود. زیرا که چیزی را که الله مهربان میگه و ما اتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا، هر چیزی را که پیامبر آورد بگیرید، از هر چیزی که پیامبر نهی کرد شما باز ایستید. یعنی اگر ما را نهی میکرد ما باز میایستادیم. خدا میگه فاین تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول، در هر یک مسئله که اگر بحث و مناظره شود شما با کتاب خدا، با گویم رویش پیامبری نازنین مراجعت کنید. از این لحاظ برادرایی که ایرا اگر بدعت میگن خیلی خوب میشد همین برادری که هم سوال داده است، شما دلیل ها و حجت های اونها رو می آوردین، اینجا دا بسیار نیک میشید. زیرا که ما در تبریک گفتن یا کسی را مبارک گفتن نداریم یگان، اگر سخن یگان عالم هم که باشد ولی وی به دلیل و به حجت میگن، این یعنی چیزی صراحتا در کاره. مقصد پیامبر کسی را تبریک نگفت، صحابه کسی را تبریک نگفت، این دلیل نمی شود، بلکه دلیل همونی هست که وقت پیامبر گرامی ما را از او کردار منع میکنه. انا اینجا برادر عزیز، یا اگر کسی از صحابه پیامبر یکدیگر را تبریک گفتن و پیامبر مقصد اونها را منع کرد، گفت که نکنین یکدیگر را تبریک، انا این حالت دا ما میگیم که بله درست، روز جمعه را به یکدیگر تبریک نگیم. لیکن وقتی که این حجت نیست، وقتی که مثال میارن یک عالم از مقصد خواه پاکستان است، خواه از عربستان است، خواه از عراق است، فلانی عالم گفت، عالم برادر عزیز اینجا حجت نمی شود. حجت برای حجت یعنی یک دلیل یا یک حدیث یا حد اقل یک اثر، یک گویم یک رفتاری که بین دو صحابه پیامبر حتی باشد که مثال همین یک دیگرم گفته باشند و پیامبر من کرده باشد، یا صحابه پیامبر نسبت یک دیگرش من کرده باشد، برادر عزیز همرا ادرساشون بیارین، بعد مقصد این مسئله رنگش دیگر می شود. حاضر ما این خیلی حجت برادر عزیز نداریم. لیکن بینین حدیث های پیامبرمون که از ابن عباس جناب ابن ماجه که در رقم 1098 حدیث میارد،
میگه از ابن عباس میگه که این هذا یوم عید جعله الله للمسلمین، یعنی همین روزی برادرای عزیز روزی جمعه را پیامبر نازنین گفتن روزی عید است. چرا که همین روزی عید قربان، عید رمضان داریم، یک دیگر را مثال در یک سال یک بار عیدا مبارک شوه میگیم. همین روزی جمعه هم اگر بگیری با در مرتبه و در مقام این از روز جمعه و از روز مثال از عید قربان و عید رمضان در مقام و مرتبه با روز جمعه بلند است. از این لحاظ ما نمیتونیم برادرای عزیز که این روز عید من هست ما بگیم که نه تبریک گفتن یعنی بدعتش که گفتیم معناش همین میشه که کسی را بگی که جمعه مبارک شوه، تو با سبب همین گفتگی تو در گمراهی میرای و آدم گمراه جهنم میرود. برادرای عزیز اینم هیچ امکان ندارد من گفتم که حجت باشد، اینجا عقلگرایی نکنیم، زیرا معنای گپ شما همین است که اگر کسی را گویی که جمعه مبارک شود دوزخ میره. برای همین برای هر یک گپ زدن حجت در کار، یک حدیث پیامبر بیار، از آثار صحابه بیار، یا گفتگوی دو صحابه که دیگر تبریک گفتن پیامبر منشور کرده باشد بیارین، مرحمت قبوله. لیکن این خیل فلانی گفت فلانی عالم دلیل حجت نمیشه. برای همین برادرای عزیز مبارک گفتن تبریک گفتن انشاءالله یگان باقی ندارد. تا با من انشاءالله اگر حیات باقی باشه انشاءالله زنده باشیم، شما نویسین مقصد در همین شبکه‌ای که حاضر من برآمد که هستم در همین نور تیوی، در همین شما نویسین همون حجتایی که برای بدعت بودنش بیارین حجت ها را من میبینم انشاءالله با در همین جوابش برای شما میگردونم که من مقصد یا خطا کردم. اگر من خطا کرده باشم من اعلان میکنم من خطا کردم، لیکن اگر به شرطی که حجت نآوردین من میگم که این یگان باقی ندارد. خب سوال دیگری که آورده است گفته است خب آیا خون طهارت را میشکند؟ برادرای عزیز و گرامی این پیش من حاضر یک کتاب هست، نام این کتاب آثار السنه از علامه محدث محمد ابن علی نیموی که این کس برادرای عزیز حنفی مذهب هستند. خیلی کتابشون هم کتاب معتبری هست، زیرا که هر یه حدیثی را که میاره در زیرش تخریجاش است که کدام مثال در کدام کتاب این حدیث آمده است، اسناد این حدیث چی هست، همشون در زیر همین حدیث ها بیان شده است. زی خاطر در اینجا حدیث های را این حضرت بیان کرده است که از حضرت عایشه میارد، میگد قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من اصابه قیء او رعاف خب او قلس او مزی فلینصرف فلیتوضا. در حدیث آشکارا آمده است پیامبر نازنین گفته است هرگاهی که اگر کدامی از شما با پوری دهان وقتی میگردانین قی میکنین میپرتایین یا یک مقدار خوراکی را خوردین رفت در معده و از اونجا با پس گشت با پوری دهان پرتافتین، او رعاف خونه که از بینی جاری می شود بینین، او مزیون یا مزیه که برادرای عزیز مقصد خواه انا بسیاری وقت انسان در یک چیز مثال فکرش می رود یا با زنش مثال گفتگوی دارد، کمی آبی که مقصد بیرون می شود. حضرت عایشه مادرم از پیامبر نقل دارد که وقتی اینها که در شما که پیدا شد فلیتوضا، شما از سر نو طهارت بگیرید. یعنی این حدیث باز برادران عزیز و گرامی که انا در زیرش در ابن ماجه می آید و
با مقصد روایت مادرمون حضرت عایشه میگیرد، حتی میگه اگر شما مفصلتر خواهید که این حدیث رو اگر دریافت کنین، در بخاری هم میگد در باب استحاضه آمدگی هست، انا که زنی که نزد پیامبرمون آمدن، ولی من در همین ابتدای کتاب مقصد و حدیثی را که اشاره کرد که از اینجا مثال شما نگاه کنین، من اینجا هم دیدم که همون انا خلاص برادران عزیز، اگر چنده که این مسئله را مقصد در مذهب امام شافعی، در مذهب امام شافعی مقصد آمدن خون جاری را، یا مذهب امام مالک اجازت میتن که اگر خون جاری هم که باشد مقصد شکننده طهارت نیست. اونا دلیلای کاظی میارن. این حاضر ما در باب استحاضه از همین کتاب حضرت، همین جمع حضرت عایشه مادر میگه جاءت فاطمه تو بنت ابی حبیش، همین حضرت فاطمه دختر ابی حبیش پیش پیامبرمون آمد و از زیاد آمدن خون یعنی چیکار کرد؟ شکایت کرد که مقصد من نفری هستم که همین خون زیاد میره. استحاضهش برادرها و خواهرای عزیز یعنی مدت های 3 روزه، کمترینش، اکثرش 10 روزه. وقتی ای 10 روز زیاد که آمد او را استحاضه میگن. ولی در آخری حدیث هم مقصد نگاه کردم که پیامبر نازنین هم در همینجا اشاره کردن که یعنی خب گفتن که فقال لا، گفتن انما ذلك عرق ولیست بالحیضه. گفتن فاطمه گفتن او یکی از 10 روز زیاد میآید، گفت او دیگه حیض نیست. او را گفت ذالک را عرق میگن، یعنی عرق خونه که از رگ بیرون میشود. یعنی وقتی که خونه که از رگ بیرون شد، طرف فاطمه دختر ابی حبیش پیامبر چی گفت؟ گفت که برای طهارت کن، یعنی بخون طهارت که گفته. همین را حضرت هم دلیل آورده است و حضرت امام ابو حنیفه هم همین را برای ما و شما اسناد کرده است که اینجا چند حدیث ها است، ولی با استناد این حدیث ها در مذهب خودمان خون شکننده طهارت به حساب می رود. اون امام شافعی هم از غزوه ذات الرقاع از حضرت جابر دلیل میارد که صحابه مقصد نماز میخواندن، زمانی که در بدن او تیر رسید و از جای تیر خون جاری شد ولی وی نمازش مقصد قطع نکرد. برادر عزیز، اینجا هم دانشمندای مذهب حنفی میگن که او حالت اضطراری بود، یعنی در یک حالت ضرورت قرار داشت. اگر همین خیلی حالت در بالای ما هم که بیاید، ما به همون خون جاری هم نماز میخوانیم. لیکن گپ در سر این است که اولی ما در میدان جنگ نیستیم، آیا تیر در بدن ما نیست؟ در این حالتهایی که امروز ما قرار داریم برادران عزیز و گرامی، با حدیثی که جناب امام بخاری حتی میارش که این زنی که پیش پیامبر آمد که از 10 روز زیاد شد، دیگر خون استحاضه گفت خون رگ است. گفتی مثلا این دیگه حیض نیست، زیلیاز از خون استحاضه گفت، یعنی از برآمدن خون گفت. بچه هم دیگر چیکار کن؟ طهارت کن. برای همین شکننده طهارت این خون به شمار می رود. خب حتی همون بسیاری از حتی پیروای امام شافعی، حتی پیروای امام مالک، خودشون هم در همین مسئله رخصت دادن جاری شدن خونم بحث و مناظره ها دارند که حتی میگن این خونی که جاری می شود به آیت قرآن ثابت است که خون مقصد خودش این نجیس هیاخه. وقتی نجیس که از بدن ما بیرون می شود، یا خون وقتی که در لباس می زند به نماز میکند کو،
зин лиҳоз ҳатто ҳамун саҳобаям ки хон ба ҳамун хуни ҷорӣ ӯ хуни ҷорӣ либос шаб бенамоз мекунад ку гуфта бо дар байни худи ҳамин донишмандои имом шофиу имом аҳмади ҳамбал баҳсу мунозира аст. зин лиҳоз бародарони азиз ва гиромӣ хун таҳоратро мешиканад. лекин дар масъалаи хун ё зардоб агар ман таҳорат доштум яке мабодое биним хун сар кард ё як ҷои захме буд хунш ҷорӣ шид ё зардоб ҷорӣ шид, ин ҳолатда истинҷо яъне байни пора шустан шуд зарурат надорад. фақат шумо боқӣ аъзора даст рӯ мегем то помонам дохил мешавад, ҳаминҳоро мешӯем, тамом, дигар мо соҳиби таҳорат мешавем. бародар азиз, инҷа бо саволи дигаре омадааст ки азон фарз аст ё суннат? азон, бародарони азиз, суннатай. ал азону суннатун, яъне азон, бародарои азиз, аз зумраи ҳукмуш суннат аст. хоб, яъне воҷибу фарз нест. саволи дигаре ки омадааст, гуфтааст оё хатми қуръон ба майит мерасад ё на? оле ҳамин масъалаам, бародарои азиз, бисёр бисёр баҳсу мунозираҳои зиёд пайдо кард аз ҳисоби ҳамин шабакаҳое ки мисли ҳамин висоли ҳақу мисли тавҳиду мисли дигар калимаву аз ҷониби ҳамон нафарҳое ки ин барномаҳоро мебаранд, аз забони ҳамонҳо мақсад баромад ки савоби мақсад хатмое ки мешавад, савоби хайрҳое ки мешавад, ҳаминҳо мақсад ба рӯҳи мурдаҳо то намерасад. ин маълум аст, бародарои азиз, ки ин эътиқоди аҳли суннат нест. ман дар инҷа, бародарои азиз, як ҳадиси хеле тӯлонӣ аст, вале барои шумо мехонам ки шумо ин чиза донед ки ин ҳадис, бародарони азиз, ҷаноби ибни моҷаву ҷаноби имом мунзирӣ дар ат-тарғибу ва тарҳибуш ва имом байҳақӣ, ҳатто ҳамин албоние ки ин қадар одами муташаддидай, ҳамин ҳадисе ки ҳозир ман мехонам, ҳамира ҳатто иснодша саҳеҳ мегӯяд. хоб, биёед ба ҳадиса мехонем, аз ҳадис мефаҳмем ки савоби ин кирдорҳое ки дар инҷа ёд мешаванд, ҳамашон мега ба рӯҳи мурдаҳои шумо мерасад. ан аби ҳурайра разияллоҳу анҳу қол қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам инна мимма ялҳақу лмуъмина мин амали ва ҳасаноти баъда мавти. пайғамбар гуфтааст, мерасад муъминро, гуфтааст, аз амалҳо ва ҳасанотҳое ки мекунад баъди маргш, мисли илман алламаҳу ва нашараҳу. бародарои азиз, яъне як олим илмша ба дигарон мебахшад ё аз илмш дигарода таълим мекунад. ана ҳамин, бародаро, агарчанд ҳамин олим дар хонаи қабрам ки бошад, мардуме ки аз ӯ истифода кардистанд, савоби ӯ ба рӯҳи ҳамун олиме ки дар хонаи қабр аст мерасад. ва валадан солиҳан таракаҳу, дигарш ки аст? як одаме ки як фарзанди солеҳро ба боқӣ монд, як фарзанди хуб, як фарзанди беҳтарин, як фарзанди мақсад муваҳҳид, як фарзанди бисёр ходим, яъне ҳама ҷиҳат дар ҳамин фарзанд хубиҳо дида мешавад. ҳамин хел фарзанда гузошта хонаи қабр рафт, бин аз ҳисоби фарзанди солеҳи тарбия кардагишам савоб ба рӯҳаш мерасад. ав мусҳафан варратаҳу, ё як нафаре ки маблағ дошту як 50 ё 100 китоби қуръона хариду дар хонандаҳош тақсим кард. то вақте ин қуръон ҳаст дар дасти ин мардум, савобаш мега ба рӯҳи ҳамон харидоре ки дар хонаи қабр аст мерасад. ав масҷидан баннаҳу, ё касе ки бо маблағаш масҷид бино кард. ав байтан лиибни сабил баннаҳу, ё як касе як меҳмонхона месозад. оле дар ҷоҳои мо ин хел меҳмонхонаҳои бепул не ки дар хориҷ ҳаст, меҳмонхонаҳое ҳастанд ки мераи бепул хоб мекунӣ, бепул хӯрок мехӯрӣ. ана ҳамин хел меҳмонхонаҳо, азбас ки моҳора ки хонаомон меҳмонхонае, ин мардуми тоҷики мо ки бисёр мардуми меҳмоннавозу меҳмондӯстай, вале
در اون مملکت ها یک مهمانخانه است. مقصد همون درباری بالاش نویسندگی است که همین مقصد چی است؟ از برای خدا ساخته شده است. میره شب تا شب میکنی، خراب تا میخوری، ثوابش به همون کسی که در همونجا اساسگذار رسیدن میگیرد. او نهرن اجراهو، یا کسانی که از زمین آب میبرارن. خب اینهایی که این کارها را کردن، وقتی که از دنیا گذشتن، ثواب همین کردارهای نیکشان به روحشان برادر عزیز میرسد. او صدقتا اخرجها من ماله فی صحته و حیاته، یا آدمی که در حال حیاتش، در حالی که کلیدای خزینه داده شد، در حالی که بگیم تمام کنترل پول داده شد، وقتی میگیره و صدقه میکنه، بعد چی کار میشه؟ بعد چی میشود؟ میگه یلحقه من بعد موته. انا همین کردارهایی را که من در بالا، انا همین عملهایی را که من در بالا یاد کردم، انا همینها بر روحش حتما میرسد. یعنی معلوم شد از این حدیث. این حدیث دیگری من در پیش دارم که جناب بخاری و مسلم و ترمذی و جناب ابو داود و همه روایت کردن از ابو هریره. میگه اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث. ببین، یعنی انسان از دنیا گذشت مگر 3 نفری هست که نامه اعمالش نمیپوشه خدا. یکم صدقه جاریه، کسی صدقه جاریه میکنه، راه میسازی، مسجد میسازی، بین مهمان خانه میسازی، آب میبراری، کسی را زن میتی، همه یا صدقه جاریه. او علم ينتفع به، یا از علم دیگرها منفعت میگیرن. او ولد صالح يدعو له، یا فرزند خوبی را که باقی میمانی. اینم حدیث مشهوره که معناش چی است؟ یعنی انسان خانه قبرم که رفت، همین کردارهای نیکش در خانه قبر کمکش میکنند، ثوابش با او میرسد. معلوم میشود که عقیده اهل سنت بر همین است برادران و خواهران عزیز، که یعنی کردارهای نیک ما ثوابش به گذشتگان میرسد. این روزا چیکاری که ما هم مثال هر یک روزا میگیریم، میگیم خدا پدر و مادرمون رحمت که به خاطر همین عملی صالحی که من کردستم. یا یک پیاله چای میکنم، 4 موی سفید فریاد میکنم، یک طعام میخورن، یک آیت میخونن، میگیم ثوابش میرسه، زیرا عملی صالح کردیم ما. ثواب عملی صالح برای گذشته ها میرسد. این عقیده اهل سنتی و جماعت است. الله مهربان باز هم نگهبانتان باشد. خداوند به درد و به غمتان کند. انشاءالله خیلی کم کم مانده هم شده ماه رمضان. از این لحاظ باز سوال هایی که انشاءالله آمدیستن ما می نویسیم، برای اونها با جواب می گردانیم. و اون سوال هایی را که پیشتر وعده کرده بودم در باب دجال و در باب مرده میشنود نمیشنود، انشاءالله اونها هم در عرفه جواب گفتنن. کم کمک بعضی مشغولیت ها هم دارم، از این لحاظ به اون سوال ها نرسیدم، ولی انشاءالله در همین روزهای نزدیک اونها را هم به سمتان میرسانم. آخراً الله همتون نگهبان باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، ثبت‌های نوی حاجی میرزا را هر روز سه‌شنبه و جمعه میتوانید از کانال نور تیوی تماشا کنید. سلکه کانال در اپیسانی ویدیو در آمده نشاید و انتظار ویدیوهای نو و نوی استاد حاجی میرزا باشید.